با سلام به همه عزیزان. امروز 22 بهمن ماه بود. به این مناسبت میخواستم یه خاطری از به قول معروف شنگولک بازی هایی که فرقه رجوی در اشرف میکرد برای شما عزیزان بگم. تقریبا بعد از جنگ آمریکا با عراق که آمریکا عراق را در سال 81 به طور کامل گرفت، بلافاصله اومد سراغ مجاهدین و تمام سلاح‌های مجاهدین رو جمع‌آوری کرد و همه رو از بین برد. در این میان مجاهدین برای اینکه از قافله شنگولک بازی‌هاشون عقب نمونن، آمدن یک راهکاری به اصطلاح خودشون در آوردن و گفتن ما باید هر سال به مناسبت 22 بهمن در اشرف رژه بریم. آقا این رژه رفتن، خب ما مثلا تو بیرون الان من خودم بعضا مثلا رژه مثلا ارتش چین رو نگاه میکنم، واقعا یک ارتشیه که منظم، دیسیپلین و همه چی رو داره. وقتی به خودمون میرسید، وقتی من خودم به اون روزا فکر میکنم، واقعا احساس میکنم که خیلی عقب مونده تنظیم میکردم با ما. یعنی یک شیوهی برمی داشتن، یک روشی برمی داشتن که انگار مثلا در عهد داقیانوس داریم زندگی میکنیم. حالا این روش ها چجوری بود؟ اینا از 1 ماه زودتر شروع میکردن به تمرین دادن آدما به طور واقعی شبانه روز که آقا اینجوری باید رژه برین، آقا اینجوری باید دیسیپلین داشته باشین، اینجوری چیز کنین. یعنی به طور طاقت فرسا آدما رو خسته و کوفته میکردن. آخر سر هم روزی که میخواستن برنامه رو اجرا کنن و ضبط بکنن، می آوردن چوب دستی به آدما میدادن و سرش پرچم تسلیم مثلا سازمان مجاهدین رو میکردن، میگفتن آقا با اینا رژه برید، اینا انگار مثلا سلاحتونه. مثلا من الان به اون روزا فکر میکنم، نمیدونم حال و روز خودم گریه کنم یا بخندم. یعنی در این ایامی که ایام 22 بهمنه، این فاکت به ذهنم اومد، خواستم با شما در میون بذارم که واقعا تشکیلات رجوی تماما با فریب و نیرنگ و دروغ سر پا هست، کما اینکه همینجوری داره ادامه میده. یعنی اینکه خودش هم میفهمه که به هیچ دری نمیرسه. روی این حساب اصل موضوعشو کرده رو فشار و آدما دروغ گفتن که آقا ما امسال سرنگون میکنیم، سال بعد سرنگون میکنیم. یعنی من خودم 20 سال همش همینو میشنیدم، آخرش هم هیچ. فقط برای همه عزیزان آرزو سلامتی دارم. انشالله روز خوبی داشته باشین. با تشکر.